سلام. گوشی بده زایا شاهرخم. چشم آقا. آقا خانم میگن بهتون بگم که دارن میخوابن. سنجیا سنجیا دل دیا گلیا سنجیا میریا بابا آجا تیریا خوشبوان لب دیا میریا سارا زایا تو هیچ راهی برام نذاشتی. صبا سر صبحانه نمیاد؟ شاهرخ از وقتی که تو رفتی اون همش تو اتاقش نشسته. نه جایی میاد نه جایی میره. حتی 2 دقیقه نمیاد بیرون که بخواد پیشمون بشینه. اما از وقتی تو اومدی دیدم دخترم بعد از مدتها داره میخنده. من میرم میارمش. صبا اومدی. داشتم میومدم صدات کنم. یا صبحونه بخوریم. شما 2 خواهر برادر تنین نیستی. شاهرخ پسر عمه توه. باهات فامیله. شما 2 میتونین عروسی کنین دخترم. چی شد؟ بیا بشین. صبا به این راحتی ها نمیبخشمت. معلوم نیست چه نقشه هایی برات کشیده. امروز کجا میخواین برین عزیزم؟ هیچ جا. سجنا به سجنا به دل نیام لگدا به تیرے باجو دنیا تو کچھ نہیں سجدا به رابو چکلو کے تیرا